اولا ببینید، من نگفتم که نباید به قانون اساسی ایراد گرفت. شما همچین حرف از ذهنم در نیامد، برعکسش گفتم. گفتم میتونه ایراد بگیرید. بنده گفتم که قانون اساسی چارچوب پیشنهادی برای کاره. گفتم که ممکنه بهش ایمان هم نداشته باشی، اعتقاد هم نداشته باشی، ممکنه که برخی از اصولش ایراد بگیرید، ممکنه که ایرادهای بسیار زیادی هم داشته باشه. توجه می‌فرمایید؟ پس این حرف اول، من که شما میگید نگفتم. اما بنیاد سوالتون این است که در قانون اساسی نهادهای غیر دموکراتیک وجود داره و مثلا یکی از بحثایی که می‌فرمایید در مورد عدم برابری زن و مرد هست، برای اینکه چه شکلی با این با آزادی‌های بنیادی سازگاری داره. من به این سوال پاسخ میدم. ببینید، وقتی شما میخواهید که راه حل پیشنهاد کنید برای یک مسئله، در یک مناقشه میخواهید راه حلی رو پیشنهاد بکنید، در اون فاکتورهای متعددی رو مورد توجه قرار میدید. یک سری ایدئال‌های شما هست، یک سری واقعیت‌های موجود هست، یک سری استعدادهای قابل دسترسی است. اگر بخواید غیر از این انجام بدید به نتیجه نمیرسید. در قانون اساسی یک فصل سومی وجود داره که در اون فصل سوم بیش و کم آزادی‌های مذکور در اعلامیه حقوق بشر برشمرده شده، ولی قید داره. توجه می‌فرمایید؟ در بعض از موارد، اونم که شما در مورد حقوق زنان میگین، در خود قانون اساسی اونطور نیست، در سایر قوانین موضوع کشوره به هر حال برابری درش وجود نداره. توجه می‌فرمایید؟ در بعض از موارد حتی ممکنه که شما در همون قانون اساسی هم مواردی پیدا بکنید که با اصول مربوط به برابری آزادی انطباق نداشته باشه. نمی‌فهمم حالا باید چیکار کردن اینجا. ما فکر میکنیم که تفسیری از قانون اساسی که در اون بیشترین استعدادی به اصولی داده، بیشترین فضا رو به اصولی بدیم که تضمین کننده حقوق بنیادی شهروندانه و ابتداعاً بگیم که این یه قانون اساسی، قانون اساسی وقتی معنا پیدا میکنه که قدرت محدود باشه. یعنی وقتی میگیم قانون اساسی، هیچ فرد، هیچ نهاد، هیچ شخصی نمیتواند ادعا بکند قدرت فراقانونی دارد، حالا هر کسی که میخواد باشه. چون میگیم قانون اساسی داریم، قانون اساسی معناش یعنی قانون اساسی گرایی یعنی این است، یعنی محدود شدن قدرت. حالا شما اگر همون قانون اساسی هم که نگاه میکنید، یک اصل 110 داره که در اون اختیارات و وظایف رهبری درش مشخص شده. اگر شما از یک تفسیر علمی و معمول قانون اساسی حرکت بکنید، یعنی این که هیچ فردی اختیاراتی را ندارد مگر این که قانون به اون تسلیه کرده باشه. پس بنابراین هیچ فردی نمیتوانه ادعا بکنه که فرای قانون اساسیه. یک نکته رو من در خدمت شما عرض کنم. ببینید، مسئله قانون اساسی و ایراداش حرف بسیار مهمیه. برها در یک کشور قانون اساسی شالوده نهادهای سیاسی، قضایی و غیره رو تشکیل میده. نمیشه بگیم که ارزش نداره، اهمیت فوق‌العاده‌ای داره. اما بیشتر از خود قانون اساسی، نوع عمل به قانون اساسی اهمیت داره. بنده یک اجازه فرمایید یک مثال روشنی خدمت شما عرض کنم. آیا شما قانون اساسی آمریکا رو، دوستانی که در اینجا هستن من میدونم حقوق خوندن و به مسئله اشراف دارن، آیا قانون اساسی آمریکا یک قانون اساسی کاملی بی‌نقصیه؟ نه، قانون اساسی آمریکا نسبت به بسیاری از قوانین کشورهای دیکتاتوری قانون عقب افتاده است. اما
نحوه اعمال این قانون اساسی به گونه ای بوده که عنوان یک موجود زنده توانسته است جامعه آمریکا را هدایت بکنه، در واقع به نیازهای جامعه آمریکا پاسخ بده، بازیرساخت‌های سنگین جامعه آمریکا همراه بوده و مطابق با اون تعبیر و تفسیر شده و هنوز زنده است و پاسخگوی نیازهاشون است. اما شما نگاه بکنید، مثالی که بارها زدم و باز هم میزنم، آذربایجان رو. قانون اساسی آذربایجان یه قانون اساسی خیلی خوبه، چون از طرف نهادهای اروپایی دستاوردهای همه کشورها در زمینه قانون اساسی در یک مجموعه کلید در دست تقدیم کشور آذربایجان در هنگام استقلال شده. آیا نهادهای دموکراتیک هم درش خیلی خوب دیده شده؟ آیا کشور آذربایجان کشور دموکراتیک هست؟ کشور دموکراتیک نیست که، همه هم میدونیم. لذا قانون اساسی ما هم ایراد داره در توزیع اختیارات و وظایف. بعدا در هم سخنان مقدماتی عرض کردم در توزیع اختیارات و وظایف ایراد داره، در نهادهای حل اختلاف که بسیار های زمینیته دارای اشکاله، در برشمردن و حد حس دادن به آزادی های بنیادین بلا اشکال نیست، اشکال داره. اما در مجموع حد اقل لازم رو برای اینی که شما در عرصه کنونی بر اون متکی باشی و تو مبارزه رو پیش ببری داراست. این دیدگاه ماست، ممکنه شما اینو قبول نداشته باشید، ولی ما اون چیزی که به نظر میرسه خدمتتون عرض میکنیم، ممکنه که این مورد قبول شما قرار نگیره. اما سوال دوم فرمودید که چه زمانی فکر کردم که این رژیم اشکال داره. من که مهم نیستم کار بگم چه زمانی اشکال داره، شما میخواهید بگید که حرفتون اینه که بازم درست بگیم، بدون که وارد تفتیش عقاید بخوایم بشیم از افراد و اینا، چون کار خوبی نیست که افراد که نباید کار داشته باشیم. که دموکراسی اولش یاد گرفتن صحبت مدارا‌گرایانه با هم دیگه است، توجه می‌فرمایید؟ خب اگر اینو بخوایم اینجوری بحث بکنیم، اینه که این آقایونی که الان دارن انتقاد میکنن، آیا همیشه انتقاد میکردن؟ آیا این چیزی که امروز به نظرشون میرسه همیشه به نظرشون میرسید؟ باز طیف وسیع واقعا نمیشه پاسخ یکسری، ولی قطعا و یقینا همه دچار تحول شدن. ببینید من خدمت شما عرض بکنم، خیلی خوبه که ما حساب کتابا رو در بیاریم، ولی حساب کتابا همه رو در میاریم بیرون، مال همه رو در میاریم، مال شما مال من میذاریم وسط، میگم آقا شما اینو گفتی، ما خب شما رو نمیشناسیم، ولی آقای مهندس موسوی رو میشناسیم، ممکن مثلا یکی هم اون یکی رو نشناسه یکی دیگه رو بشناسه، میگم خیلی خوب مال آقای مهندس موسوی این، مال اون یکی این، مال شما هم این، حالا کدوممون بیشتر باید پاسخگو به مردم باشیم؟ بعدا مردم ما پاسخ میدن. شما ممکنه بگی آقا خیلی راحت به شما مرتکان بگی آقا سال 67 آقای مهندس موسوی چرا موزه نگرفت؟ درسته؟ من به شما به جای شما میگم، به شما پاسخ میدم، به شما پاسخ میدم که آیا شما همین سوال هم از کسایی که مبارزه مسلحانه رو ترویج میکردن میکنید یا نه؟ خیلی پس بنابراین اول این هستش که این نکته رو مشخص کنیم. دوم این هستش که هر کسی به صورت غیر قانونی در زندان باشه و بدون طی مراحل قانونی مجازات بشه، حالا که اعدام که آخرشه، اعدام بشه، قطعا عمل غیر قانونی و غیر قابل توجیهه و هیچ کسی نمیتونه توجیهش کنه، چه مهندس باشه چه هر کسی دیگه باشه، باید در یک جو آرام به این سوال پاسخ بده. آیا میدونستی؟ آیا مهندس موسوی به نظر ما نمیدونسته؟ آیا مهندس موسوی تا هنگامی که مسئله انجام شده از موضوع بی اطلاع بوده؟ قطعا در یقینا ایشون از انجام عمل بی اطلاع بوده، در زمینی که در زمان که اطلاع پیدا کرده تقاضای رسیدگی کرده، کمیسیونی تشکیل شده، گزارشی تهیه شده، به مقامات زیرفت ارسال شده. اما شما ممکنه بازم همچنان قانع نشید، بگی چرا استعفا ندادی؟ اونو بعد یه روزی پاسخ بده، زمانی که خودش فکر بکنه که اون چیزی که به عنوان امنیت ملی، منافع ملی رو در نظر میگیره شاید الان در خطر نیست، پاسخ بده. به هر حال باید در یک جوارم حتما به این سوال پاسخ بده و ما هیچ کسی رو فارغ از نقد نمیدونیم، ولی به همه میگم خودتون قبل از همه مورد نقد قرار بدید. پاسخگو دونستن دیگران خیلی آسونه، همه ما باید پاسخگو باشیم، یادتون نره. ببینید به هر حال کاملا مشخص و معینه که
به کارگیری زور و خشونت در یک جنبش بی تأثیر نیست. و مخصوصا اگر جنبش عمق نداشته باشه، سریع میتونه منجر به اضمحلال تدریجی حرکت اعتراضی بشه. اما به نظر میرسه که فرایند جنبش نشون داده که به کارگیری خشونت آن اثری را که به دنبالش بودند حاصل نکرد، نوع مبارزه را تغییر داد. مبارزه ای رو که جنبش سبز دنبال میکنه با توجه به مسالمت آمیزه، آگاهی بخشی عنصر اساسیشه. آنچه را که فعالان جنبش سبز در خارج از ایران میتونن انجام بدن، کمک به این که آینه آنچه که در ایران اتفاق میفته باشن. مهمترین چیز اینه. به نظر من فاکتور اساسی و عمده برای هر فعالیتی در خارج کشور این هستش که فعالیت در خارج از کشور مؤثر هست که باسا و آینه آنچه در ایران اتفاق میفته باشه. لغت دیگر، در وهله اول دوستان در خارج کشور گرفتار بحث‌های درجه دومی که تنها مورد علاقه خودشون هست نشن و توجه داشته باشن آنچه که در ایران هست چیز دیگری است و اگر ثمری وجود داشته باشه بازتاب اون صدا در خارج و کمک به انتشار اونه. پس بنابراین آگاهی بخشی، توجه به آنچه که در داخل میگذره و عنایت فرمایید که در یکی از بیانیه هم اومده بود که تمام فعالان سبز باید در عرصه بین‌المللی فعال باشن تا صدای آزادی خواهی ملت ایران رو به گوش همه جهانیان برسونه. این هم یک بحث دیگریه. ما یک نهضت جنبش ملی هستیم، مخالف ما مداخله بیگانگان در امور داخلی ایران هستیم، همونجور که مخالف با مداخله ایران در امور دیگران هستیم. اصل در مداخله یک اصل بسیار مهمه، اما بازتاب دادن به صدای آزادی خوانای مردم ایران به معنای مداخله دادن بیگانگان در امور داخلی نیست و ما اسیر چنین پروپاگاند تبلیغاتی هم نخواهیم شد. تا حالا هر چی که میخواستن گفتن، هیچ ثمری هم نداره. الحمدلله به صورت مستمر 24 ساعته تعداد زیادی از رسانه‌هاشون در حال پخش این گونه اخبار هستن. فایده ای نداره، ما به شوجه نمی کنیم و فکر میکنیم که تمام دوستانی که در خارج از کشور هم وجود دارن که از وظایف اصلیشون رسوندن صدای مردم ایران به گوش تمام جهانیان هستش. نکته‌ای که بهش تاکید مکرر شده این هستش که در یک جنبش بمانند ما باید که از به دنبال حد اقلهای مورد اشتراک باشیم. اگه ما بخواییم در سقف حرکت کنیم قطعا ایجاد گسست میکنیم. پس بنابراین میباید که با قبول تکثر به دنبال حداقل‌های قابل اشتراک، و این فکر میکنم بهترین تاکتیکی بوده که مورد استفاده قرار گرفته و از یک ایمان واقعی سرچشمه میگیره. باز اینجا تکرار کنم که رفتن به دنبال اشتراکات حداکثری نه تنها مفید برای جنبش نیست، برایش ضرر هم داره. ما اگر که به روی بنیادهای اساسی بمانند این که جنبش ما متکثره، اون چیزی که من شمردم فکر میکنم که بیش و کم حداقل‌های جنبش رو در بر داره. حالا ممکنه چند تایی بشه اضافه بشه، ممکنه یک دو تاش مورد توافق دوستان نباشه، ولی فکر میکنم که این حداقل ها میتونه ما رو کمک بکنه و بیش از این هم انتظار نباید داشته باشیم. و فکر میکنم آقای مهندس در واقع کادر دادن و کالبد دادن به این اشتراکات حداقلی موفق بوده.